بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین و الصلاة و السلام علی سید الانبیاء و خاتم النبیین حبیبنا و حبیب اله العالمین ابوالقاسم المصطفى محمد. همونجور که من تو جلسه دیشب عرض کردم، اسامی و القاب معصومین، اسمهایی که معصومین دارن و لقبهایی که دارن، اینها هر کدوم چون از طرف خداوند متعال براشون انتخاب شده، اشاره به کمالات و شؤون و مأموریت هایی است که اونها تو عالم داشتن. اسامی و القاب معصومین هر کدوم اشاره به کمالی از کمالات اونها، شأنی از شؤون اونها، مأموریتی از مأموریت هایی است که اونها تو عالم داشتن. فرق میکنه با اسمهایی که ماها داریم. مثلا در رتبه پیغمبر اکرم من عرض بکنم، یک کسی خدمت امام رضا رسید، این روایت تو کتاب علل الشرایع هست از شیخ صدوق. خدمت امام رضا علیه السلام رسید، گفت آقا برای چی به پیغمبر میگن ابوالقاسم؟ یکی از کنیه های پیغمبر ابوالقاسم. گفت برای چی به پیغمبر میگن ابوالقاسم؟ امام رضا اول یه جوابی در حد فهم این طرف داد. فرمود پیغمبر فرزندی داشت به نام قاسم، از این جهت به پیغمبر میگن ابوالقاسم. اون طرف آدم زرنگی بود، به امام رضا گفت آقا اگه منو اهل میدونید یه مقدار بیشتر بفرمایید. امام رضا فرمود که مگه علی ابن ابی طالب قاسم نیست؟ مگه علی قاسم نیست؟ قسیم الجنة و النار، تقسیم کننده بهشت و جهنم، که هر کسی ولایت او رو داشته باشه اهل بهشته و هر کسی دشمن علی ابن ابی طالب باشه اهل جهنم هستش. گفت خب بله آقا. امام رضا فرمود خب وقتی علی قاسم هست، پیغمبر ابوالقاسم هست. یعنی قاسم که علی هست، تقسیم کننده، در دامن پیغمبر بزرگ شد. ببینید یه معنای دیگری کرد. در یه روایت دیگری باز یه لایه دیگری رو باز کردن. پیغمبر اکرم وقتی که در معراج بود، در اون مقامی که فقط و فقط خودش بود و خداوند متعال گفتگو میکرد با پروردگار عالم، وقتی که خطاب خدا به پیغمبر تمام شد، خدا اینجوری خطاب کرد: یا ابوالقاسم. اولین کسی که خطاب ابوالقاسم به پیغمبر کرد خدا بود. فرمود یا ابوالقاسم امض هادیا مهدیا، برو در حالی که هم خودت هدایت شدی هم دیگران رو هدایت بکنی. وقتی پیغمبر از اون مقام تنزل پیدا کردن، پایین آمدن، با جبرئیل برخورد کرد. جبرئیل سوال کرد که یا رسول الله بین شما و خدا چی گذشت؟ پیغمبر نقل کرد. بعد پیغمبر فرمود اون آخر خدا به من خطاب ابوالقاسم کرد. جبرئیل سوال کرد یا رسول الله از خدا پرسیدید که برای چی به شما گفت ابوالقاسم؟ پیغمبر فرمود که ابهت و عظمت خدا مانع شد از این که من چیزی بپرسم. آدم یه لحظه فکر بکنه خدا مستقیم با کسی حرف بزنه، این چه عظمتی است. پیغمبر فرمود که عظمت خدا و ابهت خدا مانع شد از این که من چیزی بپرسم. همونجا خطاب رسید از طرف خداوند متعال، خطاب رسید که به تو گفتیم انما کنیتک ابوالقاسم، به تو ابوالقاسم گفتیم لانک تقسم الرحمة منی بین عبادی، چون تقسیم کننده رحمت تو عالم تو هستی، چون رحمت من رو بین بندگان تو تقسیم میکنی. ابوالقاسم یعنی صاحب قسمت. ببینید هر کدوم از این معانی که تو روایات هست همش درست، هر کدوم اشاره به یه شأنی، به یک کمالی، به یک مأموریتی از مأموریت‌های پیغمبر داره. وجود مقدس امام مجتبی علیه السلام اسم مبارکشون حسن بود. این اسم از طرف خدا گذاشته شد. وقتی که به دنیا اومد امام مجتبی علیه السلام، قنداقش رو به دست امیرالمومنین برای اسم گذاری دادن، از تعمیر داد به پیغمبر اکرم و شما اسمش رو بگذار. که اون وقت پیغمبر اکرم اسمی رو که خداوند متعال براش انتخاب کرده بود رو فرمود چی هستش، که تو عربی حسن میشه. یعنی کسی که سر تا سر حسن و زیبایی است. هم ظاهرش حسنه، همونجور که برادر عزیزمون فرمودن امام مجتبی علیه السلام ظاهرشون خیلی زیبا بود. هم ظاهرش حسن هست، هم روح و باطن او حسن هست و پر از زیبایی هست، پر از فضائله، پر از کمالات، سر تا پا حسن. بعضی ها هستن ظاهرشون زیباست اما باطن قشنگی ندارن.
کریم یعنی بزرگوار. کریم به معنای صرفاً بخشنده نیست. حالا این عرض خواهم، ما معمولاً وقتی میشنویم کریم اهل بیت، کریم یعنی مثلا بخشنده. نه، اون تو عربی میشه جواد، از جود میاد، اون میشه جواد. کریم اون کسی هستش که بزرگوار هست، کرامت روح داره، زیبایی و لطافت و عظمت روح داره. امام مجتبی بچه بود، حضرت زهرا سلام الله علیها دست او و امام حسین رو دوتایشون رو گرفت، اومد خدمت پیغمبر اکرم پدر بزرگوارشون، گفت آقا برای این دوتا بچم چی به یادگار میگذاری، چی به ارث میگذاری؟ پیغمبر فرمود که اما الحسن فله هیبتی و سعدتی، برای حسن هیبت خودم و اون سیادت و آقایی خودم رو برای حسن میگذارم، و اما الحسین فله جودی و جرأتی، برای حسین اون جود و بخشش و شجاعت خودم رو برای حسین میگذارم. برای امام حسن دو تا خصلت از پیغمبره. خود پیغمبر فرمود فله هیبتی، یکی هیبت، ابهت. امام مجتبی بعد از پیغمبر با ابهت ترین فرد بود که پیغمبر فرمود ابهت و هیبتم رو به حسن میدم. فوق‌العاده بود امام مجتبی علیه السلام. عجیب اینجاست، از یه طرف این چنین بود که این ابهت رو به خاطر عظمت روحش و زیبایی روحش داشت، و از اون طرف اون صفت دومی که پیغمبر بهش داد، اون آقایی و اون جوانمردی، اون باعث میشد که فوق‌العاده مهربان باشه، فوق‌العاده خاکی باشه. دو تا صفت اصلا مثل که ضد. یه مرتبه امام مجتبی علیه السلام وارد باغشون میخواست بشه، یه باغی داشت در اطراف مدینه که یه خادمی، یه کارگری تو اون باغ خب بالاخره خدمت میکرد. امام مجتبی هوا گرم هم بود، میخواست وارد بشه، در بسته بود. حضرت صدا کرد اون خادم رو که بیاد در رو باز کنه، اون نیومد. باز حضرت صدا کرد، نیومد. 3-4 بار صدا کرد، نیومد. امام مجتبی تو اون گرما نشست کنار آفتاب. یه چند دقیقه که گذشت، اون خادم یواش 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 اومد در رو باز کرد. امام مجتبی فرمود شما داخل بودی و نیومدی؟ آقا بله. گفت برای چی؟ گفت آقا خوابیده بودم، تازه بیدار شدم، حالشو نداشتم که پاشم زود بدوم بیام. ترسی هم از شما نداشتم، میدونستم شما آقایی. ترسی هم از شما نداشتم، میدونستم شما آقایی. امام مجتبی سمت آسمان دستشو بلند که خدایا شکرت که رعبی در دل بندگانت ندارم، ترس تو دل بندگانت ننداختم. شکر کرد و گفت مژده خوبی به من دادی، من یه پولی بهت میدم، اصلا خودت برو باغ بخر، خودت برو مستقل شو. او افتاد به پای امام مجتبی، گفت آقا دیگه انقدر ما رو پررو نکنید، من خطا کردم. شما به جای اینکه مثلا توبیخ بکنید که چرا دیر اومدی در رو باز کردی، یه کلمه هم بهتون گفتم که ترسی ازت نداشتم، وقت اینجوری داری منم تشویق میکنی. آقا بود امام مجتبی علیه السلام. من یه موقعی میگشتم تو روایات، این چیزی که بین ما شیعیان معروفه که به امام مجتبی میگیم کریم اهل بیت، میگشتم ببینم این کلمه کریم کجا اومده. من ندیدم تو هیچ روایتی به عنوان کریم من ندیدم. اول صحبت خدمتتون عرض کردم اگر کریم به معنای بخشنده باشه، سخاوتمند، این یا میشه سخی یا میشه جواد، اینو بهش نمیگن کریم. پس این کریم اهل بیت از کجا معروف شده بین شیعیان که به امام مجتبی میگن کریم؟ من به نظرم از همین جایی که، از همین نکته‌ای که پیغمبر فرمود این صفت دوم حسن که من بهش دادم سیادته. سیادت یعنی اون آقایی، یعنی اون بزرگمنشی، یعنی اون بزرگواری. کریم یعنی این، کریم یعنی اون کسی که بزرگواره، اون کسی که جوانمرده، اون کسی که زیبایی روح داره. امام مجتبی علیه السلام چنین بود. من اجازه میخوام یه چند نمونه از چیزهایی که شاید بعضیشو کمتر شنیدید از امام مجتبی خدمتتون عرض کنم. وقت این آقایی و جوانمردی و بزرگواری و کریم بودن رو شما ببینید، کرامت روح رو.
در روایت داره که امام مجتبی علیه السلام دیدن که از یک جایی رد می شدن، دیدن یه برده‌ای، خب اون زمان بود دیگه، این غلام‌ها و برده ها بودن اون زمان، دید یه کسی که برده است، معلوم بود این داره غذا میخوره، یه لقمه خودش میخوره، چون یه سگی هم نشسته اون طرف، یک دو تا لقمه بخوره، یه چیزی هم جلو اون سگ میندازه که او هم بخوره. امام مجتبی علیه السلام خیلی خوشش اومد، سوال کرد ازش که برای چی این کارو میکنی؟ او گفتش که آقا خجالت میکشم یه موجود دارای روح، ولو حیوان ولی روح داره، یه موجود زیروحی نزد من باشه، من غذا بخورم او گرسنه باشه، اینجا یک دو تا لقمه من بخورم یکی هم میندازم جلو. امام مجتبی اینقدر خوشش اومد، از ارباب این غلام خرید او رو و آزادش کرد و پولی بهش داد، گفت برو زندگی تشکیل بده. یه شخص شامی که تو حالا سوریه امروزی، تو دمشق که بنی امیه حاکم بودن، از شام اومده بود مدینه، اومد مدینه دید امام مجتبی علیه السلام تو کوچه داره میره، البته اون نمیشناخت، وقتی دید مردم دورشو گرفتن پرسید این کیه؟ گفتن این حسن ابن علیه. این شخص شامی که به هر حال اسلامش رو از معاویه گرفته بود، آشنا با اهل بیت نبود و بدگویی امیرالمومنین و اهل بیت رو خیلی شنیده بود، گفت من نبودم به علی فحش بدم، علی رو درک نکرد، پسرشو که میتونم برم فحش بدم. رفت جلو، شروع کرد بد و بیراه گفتن به امام مجتبی، شروع کرد فحش دادن به امام مجتبی. امام مجتبی وایساد، نگاه کرد. بعد که او خسته شد دیگه، فحشاشو داد، امام مجتبی علیه السلام یه لبخندی زد، گفت شما غریبی، ظاهرا مال مدینه نیستی، تا حالا ندیده بودمه. گفت بله. گفت مال شام نیستی؟ گفت بله، از شام اومدم. امام مجتبی گفتش که من خونمون جا دارم، شما غریبی، اینجا جایی نداری که، بیا من خونم. امام مجتبی تو خونش چند تا اتاق داشت با تمام امکانات. کسانی که غریب بودن از یه شهر دیگه میمدن، خب موقع که هتل و مسافرخونه حرفا که نبود، میرفتن خونه امام مجتبی علیه السلام. حضرت فرمود خونمون جا داریم با همه امکانات، بیا اگه غذا میخوای هست، لباس میخوای هست، هر چی میخوای هست. این بنده خدا این مرتبه وا رفت خونه امام مجتبی علیه السلام، 2 روز موند. بعد از 2 روز به بعضی از دیگرانی که دیده بود میگفت تا حالا مبغوض‌ترین و بدترین شخص پیش من علی و اولاد علی بود، الان محبوب ترین فرد پیش من علی و اولاد علی است. محبوب ترین فرد پیش من الان علی و اولاد علی است.